امشب در 24 گزارش اشپیگل از جزئیات کشف و خنثی‌سازی برنامه‌های تهران برای عملیات تروریستی در اروپا. بنابراین گزارش اماکن مرتبط با یهودیان اهداف اصلی گروه‌های تبهکاری بوده. افزایش توجه به فعالیت‌های هسته‌ای ایران در آستانه انتخابات آمریکا. ترامپ گفته در صورت پیروزی تحریم‌های حداکثری علیه تهران رو برمیگردونه. جان باختن یک متهم دیگه در بازداشتگاه پلیس ایران، این بار در گیلان غرب. دادستان میگه متهم ناگهان حالش بد شد و فوت کرد. و چراغ سبز پوتین برای مذاکره با اوکراین. رئیس جمهوری روسیه میگه برزیل، چین و هند میتونن میانجی مذاکرات صلح باشن. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. نشریه اشپیگل میگه سازمان‌های امنیتی اروپا چندین برنامه جمهوری اسلامی رو برای حمله به مؤسسات مرتبط با یهودیان در اروپا از جمله فرانسه و آلمان کشف و خنثی کردند. اشپیگل میگه این حملات قرار بوده با کمک گروه‌های تبهکاری انجام بشه. بر اساس گزارش اشپیگل اواخر پارسال و اوایل سال جدید میلادی یک گروه تبهکاری اجیر شده از طرف جمهوری اسلامی موفق به انجام 4 حمله علیه شرکت‌های اسرائیلی در جنوب فرانسه شده. یکی از مظنونان که در فرانسه بازداشت شده 2 بار برای جاسوسی از خانواده اسرائیلی به مونیخ سفر کرده بود. همکارم احمد صمدی از برلین با ماست با جزئیات بیشتر. احمد. فرداد، این اولین بار نیستش که مقامات جمهوری اسلامی دارن از این شیوه استفاده میکنن برای حذف مخالفان یا ضربه زدن به اهداف اسرائیلی. ما در فکر میکنم 17 جولای هم گزارشی رو از همین اشپیگل منتشر کرد و ما در اینجا بهش پرداختیم و اونجا هم در این گزارش اشاره میشد که جمهوری اسلامی با استفاده از باندهای تبهکار در خارج از کشور داره فعالیت میکنه. 3 تا اسم رو هم برده بود. یکی اسم همین زیندشتی بود و خب 2 نفر دیگه بود. راوا نامی بود که کرد هست، در سوئد فعال بود و خب یه نفر دیگه هم که میدونیم او در ایران کشته شد و این نفرات بود. این گزارش جدیدی رو داره الان به ما ارائه میده و نفر جدیدی رو معرفی میکنه که این بار در فرانسه فعال بوده. شخصی که البته بازداشت شده به نام کریم هست با نام مخفف سین الجزایری الاصل که در باندهای تبهکار و فروش مواد مخدر در فرانسه بوده. ظاهرا او از طریق یک تبهکار دیگه‌ای که ترک تبار هست به نام امید و بر اساس گزارش‌های محرمانه الان در ایران هست و از دست دستگاه اطلاعاتی امنیتی اروپایی فرار کرده. این عملیات تحریزی شده بوده. ظاهرا از طریق یکی از رابطان خودش این امید این برنامه‌ریزی رو انجام داده و کریم رو به عبدالکریم رو در واقع به آلمان فرستاده 2 بار. یک بار به شهر برلین اومده و یک بار هم البته به 2 شهر، یعنی هم به برلین و هم به مونیخ، چند بار به مونیخ سفر کرده. در این سفرها افرادی که مرتبط بودن با اسرائیل و یهودی بودن، وکیل بودن و یا شرکت‌هایی رو اداره می‌کردند به اونجاها مراجعه کرده و با دوربین گوشی همراه خودش از اونها عکس و فیلم تهیه کرده. چند بار مثلا در برلین رفته و یک بار صبح رفته، یک بار بعد از ظهر رفته و حتی فایل‌های صوتی رو فرستاده به رابط خودش و گفته که اون شخص مد نظر شما در این شرکت نیست، من همه جا رو بررسی کردم. حتی در یکی دیگه از سفرهایی که به مونیخ میاد خب پلیس او رو در قطار مدارکش رو میبینه و بهش برمیگرده و غافل از این که او همچنان تحت نظر ماموران پلیس هست. و اتفاقی که در این میان میفته این هستش که نشریه فوکوس در اردیبهشت ماه یک گزارشی رو ارائه میده و میگه که یک شخصی هست جمهوری اسلامی از طریق باندهای تبهکاری که شخصی نام عبدالکریم سین هست داره عملیات تروریستی در مونیخ انجام میده و ماموران امنیتی آلمانی روی او فوکوس کردن و در نهایت این چون لو میره وضعیت این شخص، ماموران پلیس و نیروهای امنیتی در فرانسه او رو بازداشت میکنن و هرچند که او ظاهرا منکر همه چیز میشه و اعلام میکنه که برای سفرهای عاشقانه با همسرش به آلمان سفر کرده و در نهایت
ماموران اطلاعاتی امنیتی تمام عکس‌ها و فیلم‌هایی که از او تهیه کرده بودن رو به او نشون میدن و او در نهایت اعتراف میکنه که از طریق یکی از همبندی‌های خودش که در زندان بوده دستوراتی رو میگیره و نمیدونسته که برای جمهوری اسلامی داره کار میکنه، ولی به او گفته بودن که یک پرونده کلاهبرداری هست و او باید در این زمینه فعالیت بکنه و خب مبلغ 1000 یورو هم بابت این موضوع دریافت کرده بوده که خب این در سندها و در گزارش‌هایی که منتشر شده وجود داره. اما در خصوص امید هم فقط این به همینجا در واقع ختم نمیشه. او اتفاق دیگه که رقم میزنه اینه که در فرانسه چندین شرکت دچار آتش سوزی میشه و در نهایت میبینن که تمام کسانی که این شرکت ها رو اداره میکردن یهودی هستن یا با اسرائیل در ارتباط هستن و خب نشون میده که امید در این زمینه هم فعالیت داشته و مقامات امنیتی معتقدن که دستور این حمله هم از ایران بوده. و در نهایت آخرین نکته‌ای که اشاره میکنم ماموران امنیتی این هستش که بعد از 7 اکتبر جمهوری اسلامی میگه اگرچه نمیتونم الان به صورت مستقیم به ویژه در هفته‌های اخیر به اسرائیل حمله کنم، اما با این کار در واقع یک نوع ناامنی رو برای هم شهروندان یهودی و هم شهروندان اسرائیلی داره در خارج از مرزها به وجود میاره. ممنونم از تو احمد صمدی، همکارم از برلین با ما. پژمان گلچین، پژوهشگر فلسفه و تحلیلگر سیاسی هم از آلمان با ما. آقای گلچین، به نظر میاد این نوع اقدامات به خصوص به واسطه گروه‌های تبهکاری توسط جمهوری اسلامی داره بیشتر و بیشتر میشه. مقامات اطلاعاتی در اروپا یا آمریکای شمالی باید هر دفعه موفق باشن که جلوی اینها رو بگیرن، ولی جمهوری اسلامی یک بار هم موفق بشه عملاً به اون چیزی که می‌خواسته رسیده. درود بر شما و مخاطبان محترمتون. همونطور که در توضیحات خوب آقای صمدی هم اینها مطرح شد، مکانیزم ترور در ساختار جمهوری اسلامی یک امر بدیهیه. وقتی ما به بحران‌هایی که جمهوری اسلامی چه در داخل ایران چه در خارج ایران تولید میکنه وقتی باشون روبرو میشیم، اولین چیزی که افراد معمولا درگیرش میشن خود رویداده. من پیشنهاد میکنم که کمی از این مسئله فاصله بگیریم و پدیده خود جمهوری اسلامی رو اول به تعریف نزدیک کنیم، یعنی ببینیم جمهوری اسلامی چیه. خانم هانا آرنت، یک فیلسوف جامعه شناس آلمانی، در تحلیل نظام‌های توتالیتار توضیح بسیار دقیقی در مورد این نظام‌ها میده. میگه این نظام‌ها در درون خودشون اگه قرار بگیرن فرو میپاشن و اینها یکی از مکانیزم‌های ساختار درونی این نظام‌ها اینه که خودشون رو باید توسعه بدن و با دشمن‌های فرضی خودشون یا دشمن‌های واقعی خودشون در خارج از سرزمین‌ها به درگیری بپردازن. این ساختار طبیعی نظام‌های توتالیتاره. خب جمهوری اسلامی هم با این تاکتیک، اگر اون رو به عنوان یک نظام توتالیتار در نظرش بگیریم که هست، این استفاده کردن از گنگ‌ها و باندهای تبهکاری از کابل تا کاراکاس به قولی این باندها رو در خدمت گرفته برای اینکه بتونه سیاست‌های توتالیتار خودش رو پیش ببره و سالها این کار کرده. ما از دادگاه میکونوس، از کسی به اسم شهریار شفیق از ارتشبدان ایرانی که در همون اوایل 58 در پاریس به قتل رسید، از فریدون فرخزاد، بختیار، پرونده دادگاه میکونوس، پرونده آمیا در آرژانتین، یعنی اصلا جمهوری اسلامی سالهاست که با این تاکتیک برای خودش فرصت خریده و پیش آمده. چقدر فکر میکنید ولی سرویس‌های امنیتی اروپایی میتونن همینطور، به خصوص اگر جمهوری اسلامی از توانایی‌های خودش استفاده نکنه و بسپاره اقدامات این چنینی رو به گروه‌های تبهکاری، تا کی میتونن مقابله بکنن، جلوش رو بگیرن؟ باز اگر برگردم به همین ساختار رژیم‌های توتالیتار، این نیروها همواره وفادار به جمهوری اسلامی خواهند بود، به خاطر اینکه بابتشون هزینه میشه و دولت‌های غیر توتالیتار و دولت‌های دموکراتیک یک نگاهی دارن که میشه گویی با مذاکره، با کمی نرمش به خرج دادن یا با بستن مثلا مسجدها، مسجد هامبورگ، مسجد آبی، یه سری فشارهایی رو وارد کنن و بتونن روابط مدیریتی جمهوری اسلامی با نیروهای امنیتی خودشون رو در خارج از مرزها کم کنن. ولی تا یک تصمیم قاطع بین‌المللی در قبال عملکرد جمهوری اسلامی گرفته نشه، مثلا بردن سپاه در لیست تروریستی، مثلا محدود کردن ارگانیزیشن های اقتصادی جمهوری اسلامی بیشتر و بیشتر در خارج از مرزها، میتونه این گنگ ها و این باندهای تبهکاری رو کمی
مثلا در قبال این دریافت بودجه یا برنامه‌ریزی که براشون میشه دچار بحران کنه و دولت‌های غربی در چنین شرایطی میتونن واقعا وارد یک عملکرد جدی بشن. به صورت جزئی با فرد برخورد کردن نمیتونه این سطح بحران رو کاهش بده و به نظر با توجه به اینکه سطح اختلاف اسرائیل و جمهوری اسلامی بالا گرفته، این تنش‌ها در سطح کشورهای اروپایی بالا خواهد گرفت و کما اینکه حتی قبل از این ما میتونیم به ترور یکی از اعضای سفارت اسرائیل در تایلند حتی اشاره کنیم، سفر اخیر یکی از مداحان ایران به تایلند. همه اینها یه شبکه گسترده از باندهای تبهکاریه که در سراسر دنیا باید یک تصمیم قاطع در مقابل جمهوری اسلامی گرفته بشه تا بشه که این نیروی توتالیتار بین‌المللی مهار بشه. تصمیم قاطع رو بهش اشاره کردید. از دادگاه میکونوس به این ور ما ندیدیم که طرف اروپایی اقدام جدی بکنه، علیرغم همه این اقدامات به گفته مقامات اروپایی تروریستی که جمهوری اسلامی در قاره اروپا دارن انجام میدن. همچنان روابط برقرار هست، دیپلمات‌های اروپایی در تهران هستن، دیپلمات‌های ایران هم در پایتخت‌های اروپایی. عرض کردم این باز ارجاع بزنم به گفته خانم هانا آرند، فیلسوف جامعه شناس آلمانی. ایشون این رو به عنوان یک باگ در رژیم در نظام‌های دموکراتیک مطرح می‌کنن. میگن نظام‌های دموکراتیک و مردمی که در درون نظام‌های توتالیتار هستن، این دو تیپ گروه سیاسی عموما یک خوشبینی دارن که گویی میشه با ساختار کمی تهدید و کمی تشویق این نظام‌ها رو به سر عقل آورد و این نظام‌ها رو محدودشون کرد، در صورتی که تحلیل ایشون هست که من بسیار موافقم با این تحلیل. هر چقدر که این توافق‌ها و این امکاناتی که در اختیار رژیم‌ها قرار داده میشه بیشتر بشه و کمی چشم پوشی بشه از عملکردشون، این رژیم‌ها خطرناکتر و توسعه یافته‌تر برای توسعه خطر و بحران میشن. کما اینکه می‌بینیم الان گنگسترهای اروپا الان به عنوان متحدین تاکتیکی و استراتژیک رژیم ایران در حال حاضر دارن وارد عمل میشن و این قضیه به این راحتی جمع نخواهد شد اگر که واقعا یک پلتفرم و یک برنامه بین‌المللی برای رژیم ایران در نظر گرفته بشه. ممنونم از شما پژمان گلچین، پژوهشگر فلسفه و تحلیلگر سیاسی از آلمان. با ما در آستانه انتخابات ریاست جمهوری آمریکا، فعالیت‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی بیش از گذشته مورد توجه قرار گرفته. به تازگی دونالد ترامپ گفته اگر به کاخ سفید برگرده، تحریم‌های حداکثری علیه جمهوری اسلامی رو به سرعت برمیگردونه. در همین حال والتر راسل مید، روزنامه‌نگار کهنه‌کار وال استریت ژورنال، گفته رئیس جمهوری آینده آمریکا یا باید با ایران دارای سلاح اتمی کنار بیاد یا به گفته او باید با استفاده از نیروی نظامی جلوی دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای رو بگیره. آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، روشنه که این موضوع ایران از حاشیه داره به اصل میاد در انتخابات ریاست جمهوری آمریکا، دست کم در کارزار جمهوری خواهان. ببینید فقط دیگه در جمهوری خواهان هم نیست، در خود دموکرات ها هم شما میتونید بشنوید آرام آرام زمزمه های مبنی بر اینکه این برنامه اتمی ایران قرار است که مرحله بعدیش چی باشد. از طرف افرادی مثل سناتور کریس مرفی از ایالت کنتیکت که همیشه به دنبال این بودن که به نوعی توافق هسته‌ای برسن، اونها هم میگوین خب قدم بعدی چیست؟ آیا باید یعنی با جمهوری اسلامی به نوعی مدارا کرد تا جایی که جمهوری اسلامی برنامه اتمیش تبدیل بشود به یک موشک، به یک سلاح هسته‌ای و اومد با اون موقع کنار آمد، یا مثلا در یک پروسه‌ای در یک به نوعی عهدنامه بین المللی با ایران نوشت برای که بخواد توقف به وجود بیارد در برنامه سلاح هسته‌ایش، یا اینکه مرحله بعدی حتی همونجور که من گفتم حتی در بین برخی از دموکرات هایی که میانه رو هستن، مصاحبه هایی که بنده انجام دادم تو این چند وقته با اندیشکدهای مختلفی که صحبت کردم، اونها هم میگویند دولت دومی که حالا با بایدن هریس باشد در واقع، یا دولت دوم دموکرات بعد از آقای بایدن هم بیاید، اونها هم گزینه‌ای غیر از این ندارن که یا باید بروند سراغ گزینه نظامی
و مستقیما بروند حالا یا اون سانتریفیوژهای جمهوری اسلامی رو مورد هدف قرار بدن، یا بعضی وقتا ما میشنویم این مدل های کامپیوتری که الان جمهوری اسلامی میگوید آژانس استفاده کرده است برای شبیه سازی برخی از فناوری های انفجاری برای بمب اتم، آیا باید رفت سراغ اونها و جلوشون رو گرفت یا باید با ایران اتمی کنار آمد؟ در بخشی دیگر هم از این صحبت‌های آقای والتر راسل مید که شما اشاره کردید، ایشون مدت هاست در این مورد می‌نویسد. آقای والتر راسل مید خبرنگار کهنه‌کاری شد، بالای 40 سال است فقط راجع به جمهوری اسلامی می‌نویسد در وال استریت ژورنال. ایشون میگوید سیاست‌های کشورهای منطقه اگر دولت آمریکا بتواند ازش استفاده کند که اینها رو متحد کند، عربستان، امارات و اسرائیل رو به طور اخص ایشون میگوید این ستا رو به هم نزدیک بکند که با جبهه ایران بخواهد مقاومت کند، در واقع با اون متحدین منطقه‌ای که دارد آمریکا جلوی جمهوری اسلامی بایستد. و صحبت‌های آقای ترامپ دیروز در برنامه شان هنتی و امروز هم در نیویورک وقتی داشت صحبت می‌کرد در مورد استفاده از تحریم، در مورد اینکه به جمهوری اسلامی اجازه نخواهد داد که به سلاح اتمی دست پیدا کند، فقط یه چیزی که من میتونم اضافه کنم، لحن آقای ترامپ نسبت به سال 2016 خود تغییر کرده از در قبال جمهوری اسلامی. اون موقع بسیار خیلی اگریسیوتر بود آقای ترامپ و میگفت میریم تحریم میکنیم جلوشون رو میگیریم. این بار پشت سر هم تکرار میکرد آقای ترامپ که تنها به دنبال یک توافق عادلانه با ایران است، نه به دنبال جنگ. به نظر میاد حتی آقای ترامپ هم در این زمینه تا حدودی سیاست خودش را قبال جمهوری اسلامی نرمتر کرده است. ممنونم. آرش علایی همکارم از کنگره آمریکا. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی هم از لس آنجلس به ما پیوسته. آقای آرامش، به نظر میرسه که برنامه هسته ایران واقعا دیگه به جایی رسیده، به خصوص در خلأ وجود یک توافقی مثل برجام که هر کسی که وارد کاخ سفید بشه بعد از انتخابات ماه نوامبر چاره‌ای نخواهد داشت به جز اینکه یک راه حل اساسی برای این برنامه پیدا کنه. 44 سال حکومت یک دست دیکتاتوری جمهوری اسلامی، اینها همیشه یک هدف راهبردی جلوی امریکا و اسرائیل داشتن: نابودی اسرائیل و خراب کردن بازی ایالات متحده در منطقه. جمهوری اسلامی عملا شده مرکز عملیات علیه ثبات، عملا شده مرکز عملیات علیه آنچه که نظم جهانی حساب میاد. این ولی به صورت منسجم 44 ساله، چه زمان خمینی اون 10 سال 9 سال اول از 57 تا زمانی که خمینی مرد و بعد از اون هم دیگر تقریبا 3 دهه اندی رهبری خامنه‌ای، این کاملا به صورت منسجم هدفگیری شد و پیگیری شده. حالا دولت‌های آمدن و رفتن، خاتمی آمد و رفت، روحانی آمد و رفت، الان پزشکیان مثلا هست. نه ولی منم متخصص مسائل داخل ایران نیستم، فقط میخوام به این بسنده بکنم که هدف اصلی نظام که اشاعه انقلاب و بعد از اون گرفتن یک بیمه علیه ایالات متحده و علیه اسرائیل هست، اون قضیه رسیدن به اطلاع هسته است. اون موقع اینها هم دیگه دایره دفاع خودشون رو تکمیل کردن. تسلیحات هسته‌ای، گروه‌های نیابتی از بغداد و دمشق و عرض کنم بیروت و صنعا گرفته و بعد از اون هم توان موشکی پهپادی شد. حالا ایالات متحده در ایران برعکس، هیچ وقت ایالات متحده یک هدف و یک به قول معروف برنامه راهبردی در مقابل جمهوری اسلامی نداشته. از اون روز اولی که جمهوری اسلامی اومد سر کار، دولت کارتر دقیقاً نمیدونست میخواست با اینا چیکار بکنه. دولت ریگان شل سفت میکرد، به اینها مدتی اسلحه فروخت، از طرفی به اینها تحریم گذاشت. نمیدونم دولت بعدی بوش پدر آمد، بعد کلینتون آمد، دوباره همین شل کن سفت کن. زمان بوش پسر فکر کنم این دیگه به اوجش رسید بعد از 11 سپتامبر 2001 و حمله تروریستی به ایالات متحده و اون سخنرانی خیلی معروف آقای بوش در جلسه کنگره که گفت محور شرارت هست ایران، کره شمالی و عراق. و عملاً برنامه بود برای پاکسازی منطقه از مثلا شر جمهوری اسلامی، ولی خب با عراق شروع شد و جنگ بسیار بدی بود و جنگی بود که ایالات متحده رو به خرج بسیار زیاد انداخت و خیلی شاید بگم بزرگترین اشتباه سیاست خارجی ایالات متحده اون جنگ عراق بود که خب بحثش شده است. حالا الان به کجا رسیدیم؟ زمان اوباما زمانی بود که دوباره تئوری با اینها میشه معامله کرد، اینها رو میشه به راه راست تا حدی هدایت کرد. اینا مهرهای منطقی هستن. جمهوری اسلامی اگر استخوانی طرفش بندازی، اونها بالاخره
بازیگر منطقی هستند. به خصوص موقع سر کار کسانی مثل پزشکیان و روحانی و ظریف هستند. خب چهره‌های غرب پسند تری دارند تا چهره‌های کریه و نخراشده افرادی مثل احمدی نژاد یا رئیسی یا دوربری‌های دیگه خامنه‌ای و منسوبین سپاه. زمان ترامپ هم دقیقاً برعکس شد. آمدن از برجام کشیدن بیرون. فشار حداکثری آمد که ما الان به اینجا رسیدیم و بایدن هم که خب بر همه واضحه. بایدن به نظر من در مورد جمهوری اسلامی یک سیاست بسیار شکست خورده‌ای داشته که عملاً جمهوری اسلامی کلی نفت فروخته، غنی‌سازی کرده و پاسخگو هم نیست. الان باید چی کار کرد؟ ببینید آقای ترامپ سیاست خانم هریس تفاوتی خواهد کرد با آقای بایدن؟ من میخوام آقای ترامپ یه صحبتی کرد، من جمله‌مو تموم بکنم، گفتش که میخواد فشار حداکثری دوباره روی ایران بذاره، ولی کامل نگفته نشد در این برنامه حرف ترامپ. ترامپ ادامه داد این جمله رو و گفتش که من ایران رو دوست دارم، میخوام با ایران کنار بیام و گفت اگر جمهوری اسلامی اتمی نشه حاضر همه جوره باش کنار بیاد. گفتش که اگر جمهوری اسلامی سلاح هسته‌ای رو بذاره کنار، ایالات متحده دولت آقای ترامپ حاضر همه جوره باش کنار بیاد. دیگه نقل قول مستقیمه که همچین حرف رو آقای ترامپ زده. یعنی زمانی هم که ترامپ سر کار بود، بزرگترین طرفداران رژیم چنج و تغییر رژیم در کابینش بودن. آقای پامپو وزیر خارجه بود، آقای جان بولتون مشاور امنیت ملی. یکی از دلایل اصلی که اصلا جان بولتون رو اخراج کرد به خاطر این بود که ترامپ نمیخواست حمله نظامی بکنه به ایران یا برنامه تغییر رژیم رو جلو ببره. برنامه کجدار مریض بهتر بود، هرچند که زد سلیمانی رو کشت و پامپا هم همینطور. الان هم اختلافات نظر شدید دارن. برنامه هریس به نظر من حتی بدتر خواهد بود از برنامه بایدن. آنچه که من از تیم هریس در مقابل ایران میبینم دوباره همین سیستم مماشات خواهد بود. به نظر من سیاست خارجیشون در کل خیلی بهتر از سیاست خارجی عزلتگرای انزواجوی ترامپیست خواهد بود که حتی میگه کمک به اوکراین رو میخواد قطع بکنه و فرش قرمز بندازه جلوی پوتین. ولی در مقابل جمهوری اسلامی سیاست‌های ترامپ بده، سیاست‌های هریس و بایدن بدتر و این حقیقتی است. ولی من هیچ میگم خیلی فکر میکنن که مثلا حالا این رئیس جمهور قلب‌ها و دختر شاه تریون میخواد بیاد نمیدونم ایران رو یه جوری آزاد بکنه، ولی موقعی که خودش در همین چند روز پیش گفت جمهوری اسلامی دست از هسته‌ای شدن برداره، باهاش هر جوره کنار میاد. دیگه از این بهتر و از این واضح‌تر نمیتونه ترامپ بگه و واسهش هیچ فرقی هم نمیکنه حالا که اونجا سر کار باشه نباشه. و دوباره برنامه دیشبش با شان هنتی. خب این عادی نیست از منظر سیاست خارجی امنیت ملی برای آمریکا و متحد مهمش در منطقه اسرائیل. برنامه هسته‌ای ایرانه که بیش از هر چیز نگران کننده است. بدون شک منافع ایالات متحده رو پیش میبره، در اون شکی نیست. بعد این روند یا نحوه پیش بردن منافع، من اون چیزی رو که خیلی ها اینجا فکر میکنن که آقای ترامپ مثلا یک شخصیتی است نمیدونم حالا فرشته مانند و میخواد بیاد ایران رو آزاد کنه، در یک همچین توهماتی به سر میبرن. عملا این چیزی نیست. یعنی واقعا اون هم اگر بیاد، اگر جمهوری اسلامی دست از برنامه هسته‌ایش برداره، ایشون هم براش فرش قرمز میندازه و این زنگ خطر بزرگی. از اون طرف ولی یک چیزی رو به نظر من ترامپ بهتر فهمیده بود در مقایسه با تیم بایدن و خانم هریس. و بازم میگم خانم هریس هنوز سیاست خارجیش آزموده نشده، ولی از دوروریاش که میبینید یه مقداری زنگ خطر هست دیگه. کسانی که عملا میگن بله با جمهوری اسلامی به عنوان یک مهره منطقی، به عنوان یک حکومت منطقی میشه کنار آمد، میشه با اونها فقط نیازمند این هستن که سر میز مذاکره با اونها به عنوان یک برابر برخورد بشه. اصلا و ابدا اینطور نیست. جمهوری اسلامی فطرتاً ذاتاً و فطرتاً حکومتی است یاغی، حکومتی است ضد آزادی و حکومتی است ضد نظم نوین جهانی. آقای خامنه‌ای از جوانیش که مطالب سید القطب رو ترجمه میکرد تا حالا غرب و در رأس اون با ایالات متحده آمریکا مشکل داره. یه عده خیلی از ایرانی هم هستن که شاید اینجا از مذاکرات هسته‌ای دفاع میکنن، نه صرفا به خاطر اینکه خب جلوی جنگ و اینها گرفته بشه، ولی ته دلشون دوست دارن ایران اتمی بشه. اینو به عنوان یک نقطه افتخار میبینن، یک نقطه مثلا فکر میکنن مثل ملی شدن صنعت نفت میمونه. در هر صورت چه اینوری چه اینور، چه ترامپیست های تند که فکر میکنن پادشاه خوبان و نمیدونم پرزیدنت قلب‌ها میخواد بیاد آزاد کنه، قشنگ دارن این حرفای مستقیم ترامپ رو ازش به سختی به راحتی رد میشن که میگه جمهوری اسلامی هسته‌ای نشه، من باش کنار میام. و از اون طرف تیم بایدن هریس و از اون طرف هم کسانی که فکر میکنن جمهوری اسلامی رو باش میشه منطقاً کنار آمد. این مقاله‌ای که شما این دو مقاله‌ای رو که یکی در تایمز اف اسرائیل بود و یکی اگه اشتباه نکنم در نیوزویک بود، در مورد حمله به ایران برای جلوگیری از برنامه هسته‌ایش، الان به جایی هم رسیده که گزینه غیر از این نیست.
یا باید با اینا کنار آمد یا باید اینا رو زد و زدن اون هم میدونه دیگه، چون گزینه حمله نظامی زمین گسترده نیست، چه در دولت ترامپ چه در دولت عرض کنم به حضور شما یک دموکرات مثل خانم هریس. اگر امریکا بخواد کاری بکنه دو گزینه بیشتر نداره، حمله های بسیار سوزنی مقطعی بهش میگیم پین پریک، جاهای مختلف رو بزنه و عقب بکشه، یا اینکه نه بخواد جلوگیری بکنه از مقابله به مثل یا اون دفاع گسترده جمهوری اسلامی، بیاد اون پین پریک رو بزنه ولی یک کمپین هوایی مثلا چند هفته‌ای هم داشته باشه. هر دو اینها رو من نمی‌بینم هیچ کدوم از این دو تا ایالات متحده دست به کار بشه. اون مهره اون کشوری که در منطقه شاید کاری بکنه و اقدامی بکنه که بخواد مراکز هسته جمهوری اسلامی رو بزنه و باز هم سوال برانگیزه تا چه حدی میتونه همه رو نابود بکنه و عملا امریکا رو بکشه توی این درگیری که خب ازش حمایت بکنه، اون اسرائیل هست. همه اینها سواله، ولی بازم برمیگردم زمانی که آقای بوش پسر زمانش کره شمالی هسته‌ای شد، سال 2006 کره شمالی بمب اتمیش زمان پرزیدنت بوش پسر یک جمهوری خواه تست کرد. زمانی که جمهوری اسلامی 24 سال الان کجورا به مریض داره مذاکره میکنه، هر سال به سال میگیم دریغ از پارسال. چرا؟ چون از یک طرفی عده انتظار دارن یک قهرمانی مثل ترامپ بیاد یک دفعه همیشه عوض بکنه. چرا؟ چون فکر کنن دلش به حال اپوزیسیون جمهوری اسلامی بیشتر سوخته تا منافع استراتژیک ایالات متحده. یه عده دیگه هم یا اشتباه میکنن یا نه واقعا دوست دارن افتخار میخوان بکنن به اینکه کشوری حال ایران یا جمهوری اسلامی از تسلیحات هسته‌ای داره. در هر صورت از منظر ایالات متحده یک جمهوری اسلامی با تسلیحات هسته‌ای به مراتب خطرناکتره و یک منطقه‌ای که حتی با یک درگیری‌های مختصر یا درگیری‌های نیمه گسترده نظامی به تبعات حمله‌اش به مناطق و مراکز هسته ایران هست. حالا میگم دیگه اینم میخوان به القاب مختلف هم میخوان بگن جنگ‌های پایان نشدنی. نمیدونم مؤسساتی هم هستن اینجا دیگه که عملاً هم از چپ تند میخوان ایالات متحده رو کاملا منزوی بکنن، مثل الهان هومر و رشیدا طالب و مؤسسه کوینسی و اینها، و از راست افراطی مثل خانم مارجوری تیلر گرین و خود آقای ترامپ و مؤسسه‌های بسیار تند دست راستی که کلا این عزلت‌گرا و انزواجویی ایالات متحده رو میخوان ترویج بکنن، هم در مقابل روسیه هم در مقابل جمهوری اسلامی. و زنگ خطرهایی هستش که جمهوری‌خواه میانه رو و دموکرات‌های میانه رو باید ببینن. اون خطری که در دهه 20 و 30 میلادی تکرار شد و تولید شد و دست هم داد یک هیولایی مثل هیتلر و نازیسم و فاشیسم تا اینکه میلیون‌ها آدم کشته شدن جلوشون رو بگیره. متاسفانه عزلت‌گرایی داره به اون سمت میره. ممنونم از شما آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از لس آنجلس. آکسیوس میگه بعد از قتل 6 گروگان اسرائیلی توسط حماس، رئیس جمهوری بایدن و تیم امنیت ملی او درباره امکان دستیابی به توافق آزادی گروگانها و آتش‌بس در غزه تردید جدی پیدا کردند. بنا به این گزارش، درخواست جدید حماس برای افزایش تعداد زندانیان فلسطینی برای آزادی و عقب نشینی این گروه از مواضع قبلیشون در مذاکرات اخیر نگرانی مقامات آمریکایی رو بیشتر کرده. دو مسئله اصلی مورد اختلاف کنترل کریدور فیلادلفی در مرز مصر و غزه و تعداد زندانیان فلسطینی برای آزادی از زندانهای اسرائیل. خبرنگارمون سمیرا قرایی از مقابل کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، دوباره حرف از جزئیات مذاکرات، در حالی که از آمریکایی‌ها شنیدیم این دفعه آخر دیگه یک طرحی میدن که یا بپذیرن یا رد کنن. دقیقاً این رو شنیدیم، گفتند که ما همین هفته یک طرح تازه میدیم که جوابش بله یا خیر باشه، دیگه وقت چانه زنی نداریم. حالا میگن که اصلا نمیخوایم ضرب العجل تعیین کنیم برای اینکه چنین توافقی رو چه زمانی ما میخوایم ارائه بکنیم به طرفین درگیری و اصلا روشن نیست که در نهایت چنین توافقی هم فردا بخواد ارائه بشه. یعنی الان اینجا ایستادیم که حتی دیگه نمیدونیم آیا ایالات متحده میخواد یک توافق تازه‌ای رو به طرفین پیشنهاد کنه که ببینه اونها چی میگن یا نه. روز دوشنبه اینجا جو بایدن با تیم امنیت ملی خودش جلسه رو برگزار کرده. در این جلسه یک سوالی که بسیار از سمت همگان مطرح شده این بوده که آیا اصلا توافقی وجود داره که ما ارائه بدیم و حماس در نهایت بخواد اون رو بپذیره یا نه. اتفاقی هم که افتاده این قتل 6 گروگان هست که به نظر میرسه منظر و موضع ایالات متحده رو تا حدودی داره تحت شعاع قرار میده و بعد از اون اتفاق
هست. یکی از گروگان‌هایی که کشته شد هرش گولدبرگ پولین بود، یک پسر آمریکایی که پدر مادرش بارها با آقای بایدن دیدار کرده بودند و کشته شدن اون و 5 گروگان دیگر به نظر میرسه که باعث شده که یک مقداری دید ایالات متحده بخواد به این داستان تغییر پیدا کنه، یک استراتژی تازه رو بخواد در پی بگیره. این استراتژی تازه به هیچ عنوان برای ما روشن نیست. همچنان دارن میگن که ما فکر میکنیم تنها از طریق مذاکره و توافقی که گروگان ها میتونن آزاد بشن یا یک آتشبسی میتونه ایجاد بشه. اما نکته دیگری که وجود داره بحث فیلادلفی رو مطرح کردی که یکی از موانع موجود در راه توافق هست. بحث دیگر تعداد زندانی است. ما 2 هفته گذشته زمانی که مذاکرات دوحه در جریان بود که 2-3 روز بعد همایش ملی دموکرات‌ها آغاز شد، آن زمان گفتند که مذاکرات پیشرفت‌های بسیار خوبی داشته، فراتر از انتظار ایالات متحده. نشست ملی دموکرات‌ها به خوبی و خوشی برگزار شد. خشونت زیادی در خارج از ساختمان از سوی اونهایی که مخالف جنگ حماس و اسرائیلند مشاهده نشد. چند روز بعد از اون گفتند که در اون مذاکرات راجع به تعداد زندانیان و گروگان‌ها صحبت شده و توافق شده و همه چیز خوب پیش رفته و بعد بحث فیلادلفی پیش آمد. امروز جایی ایستادیم که الان بحث فیلادلفی مطرحه و باز برگشتیم به خانه اول، بحث تعداد زندانی‌هایی که حماس میگه آزاد بشن. در فاز اول قرار بود 150 زندانی فلسطینی که اینها حبس ابد دارند به این خاطر که اسرائیلی کشتند، اینها رو اسرائیل آزاد بکنه. حماس الان تعداد بیشتری میخواد. آقای بایدن میگه من اگر بحث فیلادلفی رو حل بکنم، اگر چیزی پیشنهاد بدم که نتانیاهو قبول بکنه کاهش تعداد سربازها شو در گذرگاه فیلادلفی، آمدیم و دوباره حماس گفت که من 200 زندانی فلسطینی رو میخوام آزاد بکنم. تعداد رو تغییر داد. اون زمان باز نمیشه راهی رو پیدا کرد که طرفین رو بخوان به هم نزدیک بکنند. ممنونم از تو سمیرا قرایی از مقابل کاخ سفید در واشنگتن دی سی. همزمان با ادامه واکنش‌ها به کشته شدن یک فرد بازداشتی در پاسگاه پلیس لاهیجان به نام محمد میرموسوی، دادستان گیلان غرب در استان کرمانشاه هم از جان باختن یک متهم در بازداشت نیروی انتظامی خبر داد. به گفته دادستان حال این متهم مظنون به قتل در زمان انتقال برای بازجویی توسط پلیس آگاهی بد شد و به گفته او با وجود کمک اورژانس فوت کرد. همزمان خبرگزاری تسنیم نزدیک به سپاه پاسداران در گزارشی درباره کشته شدن محمد میرموسوی در لاهیجان هشدار داده که این اتفاق میتونست به تکرار وقایعی مثل اعتراضات سراسری منجر بشه. همکارم شاهد علوی از استودیوی ما در واشنگتن دی سی با ماست. به نظر میاد که اتفاقات این چنینی یک بار و دو بار نیست دیگه، یک روتینی که دائم در شهرهای مختلف ایران شاهدش هستیم. بله فرداد، عملا این روتین رو شاهدش هستیم و مربوط به روزها و هفته‌ها ماهای اخیر هم نیست. فقط تجربه ژینا مهسا امینی، در واقع وجود شبکه‌های اجتماعی، آگاهی بیشتر مردم به اینکه دوربین دست مردم هست، مردم احساس مسئولیت میکنن، باعث شده که بیشتر در جنج قرار بگیریم. اساساً در اون ساختی که ما از دستگاه امنیتی و پلیس میبینیم وجود این اتفاقات بعید نیست. ببینید یه دلایل مشخصی هم داره، میشه خیلی کوتاه بهش اشاره کرد. یک مسئله که در پلیس آگاهی، در اداره اطلاعات، در سپاه، نیروی انتظامی، به طور کلی نهادهای امنیتی که کارشون گرفتن اعتراف از متهمه، ولو اینکه واقعا متهم کاری کرده باشه یا نکرده باشه، بخوان به اون چیزی که میخوان اعتراف بکنه، مسئله گرفتن اعتراف سریعه. در مورد پلیس آگاهی چون به هر حال در شرایط فقر اقتصادی و اون وضعیتی که حکومت دامن زده، میزان جرایم زیاد، اونها هم کمن و تلاش میکنن خیلی سریع پرونده بسته بشه. ساده‌ترین راه همینه که متهم رو کتک بزنن تا یا اگر کاری کرده از شدت آزار بگه کردم، یا اگر نکرده به خاطر نجات یافتن از اون آزار بگه کردم. یکی مسئله فرهنگ نهادی، اساساً کتک زدن متهم در ایران سابقه طولانی داره، هم در دوره قبل از انقلاب، بعد از انقلاب این فرهنگ در ادارات پلیسی و امنیتی وجود داشته. شکنجه جزئی از فرهنگ اون نهاد هست، چیز عجیبی نیست. اون بازجویا، اون پلیس بعد از کتک زدن برمیگرده تو خیابون، یه همسایه خوبه، یک پدر خوبه، یک همسر خوبه، اما اونجا عملا یک انسان بیرحمه که هیچ شفقتی نداره، هیچ قانون هم براش مطرح نیست. مسئله بعدی مسئله
مسئله دامن زدن به ناامنی و ترس‌افکنیه. وقتی من جرمی مرتکب میشم، مثلا نانی میدزدم برای سیر کردن شکم خودم و در آگاهی منو آویزون میکنن برای اینکه اعتراف بکنم، یا اگر مخالف سیاسی هستم من رو شکنجه میدن در اطلاعات سپاه، به هر حال من وقتی میام بیرون این رو روایت میکنم. به این شکل این پیام به جامعه منتقل میشه که اگر شما خطایی بکنی یا مخالف سیاسی باشی، هزینه‌اش برات سنگینه، از همون اول در حقت آزار و شکنجه و سرکوب مرتکب میشن. مسئله بعدی نبودن نظارته. اون پلیس میدونه که نظارتی وجود نداره. گزارش‌های متعدد، من میتونم بگم فردا دست کم 10 موردشو خوندم در اسنادی که منتشر شده، در روایت زندانی‌ها، بازداشتی‌هایی که آزاد شدن، که در دادگاه گفته من رو کتک زدن، چه متهم عادی در آگاهی، چه متهم سیاسی در دستگاه‌های امنیتی. قاضی عملاً نپذیرفته و ردش کرده. به این ترتیب مجموعه‌ای از این عوامل و اینکه حکومت نیاز داره که این نیروی سرکوب زمانی هم که سرکوب مردم لازمه دستش در سرکوب نترسه، باعث میشه در واقع اونچه که شاهدش بودیم نه کم باشه و نه استثنایی. یک رویه است و تا وقتی که حکومت به طور بنیادی تغییر نکنه به نظر نمیرسه این رویه ها اصلاح بشه. ممنونم از تو شاهد علوی، همکارم از استودیوی ما در واشنگتن. رئیس جمهوری روسیه میگه چین، برزیل یا هند در مذاکرات صلح اوکراین میتونن میانجی باشن. ولادیمیر پوتین در یک مجمع اقتصادی در روسیه گفته در صورت درخواست کیف حاضره تا گفتگو درباره پایان جنگ اوکراین رو شروع کنه. پوتین گفته توافق ابتدایی میان مذاکره کنندگان روسیه و اوکراین در اولین هفته‌های جنگ در مذاکرات استانبول به دست اومده که میتونه مبنایی برای گفتگوهای احتمالی آینده باشه. شهرام خلدی، استاد تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو با ماست. آقای خلدی، می‌بینید که اصلا دو طرف به یک توافق صلحی برسن، حالا با میانجیگری کشورهایی که دست کم از زعم روسیه بی‌طرف‌تر هستن مثل چین و هند؟ خدمتتون درود می‌فرستم جناب فرزاد گرامی و همه مخاطبان ایران اینترنشنال. خیر، من چنین چیزی رو نمی‌بینم. خود چینی ها که در واقع سعی کردن یه سری میانجیگری هایی رو بکنن، اگر به همون مذاکرات استانبول که در ماهای اولیه جنگ اتفاقات افتاد نگاه بکنیم، تأکیدشون بر این بوده که و اصولاً تأکیدشون از نظر مسئله پرنسیپ حقوق بین‌الملل احترام به تمامیت ارضی همه کشورها بر اساس مرزهای شناخته شده موجود هست، یعنی استاتوس کوی وضعیت موجود هست. خب با توجه به این قضیه اگر بخوایم حتی از جنگ سرد به این طرف بیایم، خود چینی ها چه پاسخی دارن درباره اون توافق هایی که بر اساس اون کیف جنگ های در واقع سلاح های اتمی مربوط به جنگ های نامتعارف رو تحویل میده و ازشون میگذره و در عوض تمامیت ارضی اوکراین به وسیله خود روسیه هم به رسمیت شناخته میشه. چین چجوری میخواد در این مورد میانجیگری بکنه؟ مسئله دیگه به عقیده من این هستش که اون کشورهای دیگه چگونه میخوان میانجیگری بکنن. اوکراین با توجه به این حمله‌ای که در کورسک انجام داده، کورسکی که میدان جنگ مهمترین پیروزی اتحاد جماهیر شوروی در جنگ کبیر میهنی علیه نیروهای آلمان نازی هست و ما فردا سالگرد 1 ماه شدن در واقع حمله برق‌آسای اوکراین به کورسک هست. 1 ماه هستش که پوتین موفق نشده اوکراینی ها رو از کورسک جابجا بکنه و به نظر من در این شرایط پوتین اونچه که ابراز کرده بیشتر یک نوع بلوف به گوش میرسه تا یک در واقع پیشنهاد برای اثرگیری مذاکرات با حسن نیت. ولی وضعیت برای خود روس هم سخت شده، نه؟ به خصوص با توجه به اینکه الان دست کم تا اندازه اوکراینیا موفق شدن جنگ رو به داخل خاک روسیه بکشونن. دقیقاً. و یک چیزی پیرو گفته های
جناب آرامش من این رو اضافه بکنم، برعکس 1939 اتفاق افتاد که روسا رفتن جمهوری‌های بالتیک رو با یک در واقع معاهده گول زننده به تسخیر خودشون در آوردن، لتونی و لیتوانی و استونی رو، و بعد حمله کردن به فنلاند و فنلاندی‌ها چون متفقین نتونستن بهشون مهمات برسونن، ناچار شدن یک پیمان صلح واقعا بدی رو امضا بکنن و ایالت‌های شرقیش روم رو واگذار بکنن به روسیه. اتفاقی افتاده اینجا این هستش که الان جمهوری‌های بالتیک نگران هستن که برعکس اتفاق افتاده، یعنی روسیه به یک کشور ضعیف‌تر مثل اوکراین حمله کرده، ولی چون متفقین کمک کردن این کشور ضعیف‌تر تونسته مهمات داشته باشه، حالا هواپیماهای F-16 اخیراً داشته باشه، و ما در واقع به اون چه که بنبست واقعی هست در جنگ رسیدیم. نه روسیه حاضر هست به این سادگی کنار بیاد، ولی با این حملات کوبنده‌ای هم که اخیراً انجام داده نتونسته واقعاً، یعنی حملات موشکی کوبنده‌ای که انجام داده نتونسته واقعاً معادله رو به هم بزنه. من فکر می‌کنم که هر دو طرف، آقای زلنسکی داره میره به امریکا و در مجمع عمومی سازمان ملل شرکت میکنه، هر دو طرف دارن یک جنگ دیپلماتیک ایذایی رو در این شرایطی که جنگ در میدان نبرد به بنبست رسیده انجام میدن و همه منتظر هستن به نظر من که ببینن نتیجه این انتخابات ریاست جمهوری در 5 نوامبر چی میشه. و فکر میکنم این صحبت هایی که آقای پوتین میکنن با توجه به انتخابات ریاست جمهوری و تاثیرش روی کارزار هم هست، همون جوری که حضرت عالی و اینترنشنال گزارش کردین ظرف این چند روز آینده. خود این اعلام پوتین حالا میتونه به تمسخر باشه که ترجیح میده خانم هریس رئیس جمهور باشن، به نوعی نشون دهنده این هستش خود پوتین هم نمیتونه تصمیم بگیره که در کجا میتونه بایسته، هم از نظر دیپلماتیک هم از نظر نظامی. ممنونم از شما. شهرام خلی، استاد تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو. اتحادیه اروپا، نروژ، بریتانیا و آمریکا ساعتی پیش در لیتوانی معاهده بین‌المللی هوش مصنوعی شورای اروپا رو امضا کردند. این پیمان که کمتر از 4 ماه پیش توسط شورای اروپا تصویب شده، اولین متن قانونی الزام‌آور بین‌المللیه که چارچوب حقوقی برای سیستم‌های هوش مصنوعی رو تعیین می‌کنه. این معاهده 3 ماه بعد از تاریخی که 5 امضا کننده از جمله دست کم 3 کشور عضو شورای اروپا اون رو تصویب کنند لازم الاجرا میشه. نیما اکبرپور، کارشناس فناوری از لندن. با مثلا اکبرپور، اصلا حالا که تصویب هم شده چقدر اینجور ضوابط قابلیت اجرایی دارن؟ چون مثلا خودرو یا مواد غذایی نیستش که فقط محدود به یک قلمرو باشه، کشورهای دیگری همین وسط دارن بازی میکنن. حداقل باید از یک جایی شروع کرد. برخی از کشورها با امضا کردن این معاهده به هر حال به رگولاتوری یا قانونگذاری در این حوزه میخوان خودشون رو پایبند کنن، به خاطر اینکه سرعت پیشرفت در این بخش از فناوری انقدر زیاده که بخش‌های دیگر و ابعاد مختلف زندگی مردم رو تحت تاثیر قرار میده. در واقع این که باید امضا بشه خواسته هست که بسیاری از مردم دارن، بسیاری از رای دهندگانشون دارن، رای دهندگان سیاستمداران دارن، به خصوص در اروپا که این مسائل رو بسیار جدی میگیرن. ما قبلا در قوانینی مثل GDPR دیدیم که برای حفاظت از داده‌های شخصی چقدر جدی گرفتن و چقدر سعی کردن که اون رو اجرایی کنن. کشورهای دیگه هم که به هر حال در این حوزه دستی به آتش دارن سعی میکنن که این قوانین رو به هر حال پیگیری کنن و مشابهش رو ایجاد کنن یا به امضا کنندگانش این قراردادهایی بپیوندن. مهم اینجاست که خطر هوش مصنوعی هم در کنار سودهاش که برای بشر داره در نظر گرفته بشه. ما الان در معاهده‌ای که صحبتش هست می‌بینیم که میخوان قوانینی بذارن برای اینکه از حقوق بشر حفاظت بکنن. شاید سوال بزرگ این باشه که مگر هوش مصنوعی چه کارهایی میتونه بکنه که میتونه به ضرر حقوق بشر باشه؟ شاید بسیاری از این تهدیدها رو ما قبلا مثلا در مدل داستانیش رو در سریال هایی مثل بلک میرور دیدیم که میتونه مباحث مربوط به جعل عمیق یا دیپ فیک باشه یا اشکال جدیدی از حملات سایبری نظارت باشه، به استفاده تسلیحاتی از هوش مصنوعی بیانجامه.
به هر حال این مواردی هست که باید بهش اشاره کرد. اگر فرصت باشه من میتونم به برخی از این موارد که بسیار مهم هستن و منجر میشن به این قوانین و پیگیری این قوانین اشاره بکنم. مسائل مثل نقض حریم خصوصی، به هر حال هوش مصنوعی میتونه گردآوری کنه اطلاعات بدون اینکه افراد ازش آگاه باشن که دیتاشون داره کالکت یا جمع آوری میشه و بتونه از اونها برای استفاده‌هایی از اونها بکنه که منجر بشه به شکست حریم خصوصی افراد. یا مسئله تبعیض و تعصب رو باید خیلی جدی گرفتیم که هوش مصنوعی اگر قرار باشه که به خصوص اونایی که برای یادگیری ماشین مبتنی هستن میتونه سهواً یا حتی عمدن تعصباتی رو در داده ها به وجود بیاره و اونا رو طوری تقویت کنه که تاثیر بذاره مثلا در شیوه استخدام افراد، اجرای قوانین یا حتی اعتبارهای بانکی رو تحت زیر سوال ببره که اگه قرار باشه کسی اعتباری بدن مثلا هوش مصنوعی بگه نه و پاسخگو هم نباشه. بله، ممنونم از شما. نیما اکبرپور، کارشناس فناوری از لندن با ما. و به این ترتیب میرسیم به پایان برنامه 24 امشب. ممنون که بیننده این برنامه بودید.